اون تابستونی که 12-13 سالت بود و رفتی واسه یاد گرفتن فوتبال تو خیابون، یادت هست؟ زمین خوردی، پاهات زخمی شد، زانوت آسیب دید، ولی تو دلت میخواست یاد بگیری. رفتی یاد گرفتی چجوری دریبل دو طرفه بزنی، چجوری یه پا دو پا بزنی، چجوری روپایی بزنی، دفاع تک به تک رو یاد گرفتی. خیلی از این تکنیک‌ها رو توی چند روز تونستی یاد بگیری. خیلی چیزهای دیگر رو هم هنوز جا داشتی برای یاد گرفتن. اما حالا امروز بزرگ شدی، برای شغلت لازمه که بری یه نرم افزاری رو یاد بگیری. یه نرم افزار مثل پریمیر. یه ویدیوی آموزشی از تو یوتیوب انتخاب میکنی و میری برای یاد گرفتن پریمیر. این ویدیو مثلا 20 دقیقه است، 4-5 بار هی بالا پایینش میکنی، از اول میبینیش، سعی میکنی مرحله به مرحله باهاش پیش بری. اما هرچی میری جلوتر انگار داری پس میری. با خودت میگی خب چرا پس هرچی میبینم میشنوم انگار چیزی یاد نمیگیرم. اینجا انگاری که اصلا مغزت قفل کرده. اما خبر خوب اینه که این اتفاق رایجه، برای همه میفته. امروز من اینجام تا بهت بگم که اون جمله‌ای که بهت میگه دیگه از من گذشته از بیخ و بن غلطه. این حرف من نیست، حرف مستقیم علم عصب شناسیه. سلام، من محسنم، اینجا پادکست تیک تاکه و امروز میخوام با 4 تا راهکار علمی و عملی بهت بگم که چطور سرعت و کیفیت یادگیری تو بالا ببری. اگه میخوای تو مسیر رشدت یه همراه داشته باشی، کانال منو سابسکرایب کن و آخر این ویدیو برام بنویس که نظرت در مورد این اپیزود چیه. دکتر اندرو هیوبرمن تو آزمایشگاه دانشگاه استنفورد بهمون نشون میده که مغزمون تو هر سنی یه توانایی عجیب و غریب به اسم نوروپلاستیسیتی داره که بهش میگن انعطاف پذیری عصبی. حالا این نوروپلاستیسیتی چی هست؟ این یه فرایند فیزیکی و واقعیه. مغز ما زیر میکروسکوپ تشکیل شده از میلیاردها سلول عصبی یا نورون که مثل سیمای برق به هم دیگه وصلن. به محل اتصال این نورون ها میگن سیناپس. هر بار که ما یه فکر جدیدی میکنیم، دست به یه کار جدیدی میزنیم، یه سری سیگنال الکتریکی از این سیناپس ها رد میشن. فرایندی که بهش میگن انعطاف پذیری سیناپسی یا سینپتیک پلاستیسیتی. حالا این اتصالات میتونن ضعیفتر یا قویتر بشن. یادگیری دقیقاً یعنی قوی‌تر کردن این اتصالات. در واقع اینجا یادگیری که شروع میشه، اون جریان نوروپلاستیسیتی اتفاق میفته. قبل اینکه بریم سراغ دستورالعمل دکتر هیوبرمن، بیایم با هم یه سری بزنیم به داخل کارخونه مغزمون. با یه تیم مدیریت مهندسی میخوایم آشنا بشیم. اولین نفر مهندس ناظریه به اسم استیل کولین. هیوبرمن میگه استیل کولین یه سیگنال شیمیاییه که مثل یه معلم سختگیر میمونه که کارشو خیلی خیلی خوب بلده. حالا چطور عمل میکنه این آقای معلم؟ وقتی ما روی یه کاری تمرکز شدید میکنیم، آقای معلم یه ماژیک قرمز میگیره دستش و دور اون نقطه‌ای که تمرکز در موردش اتفاق افتاده خط قرمز میکشه. به دانش آموزان تاکید میکنه که حواستون رو جمع کنین، خوب متوجه این نقطه باشین که از همینجا قراره سوال امتحانی بیاد. در واقع آقا معلم مغز که همین استیل کولین باشه، میاد دور اون نورون هایی که فعالن با هم دایره قرمز میکشه. یعنی استیل کولین میاد در واقع این کارو میکنه که تمرکز همه بخشای مغز رو میبره سمت اون نورون یا نورونایی که فعال شدن. حالا اینجا دکتر هیوبرمن یه تکنیک خیلی خوب برای تمرکزم بهمون میده. اون میگه دید آدم 2 حالت داره. یکی دید کانونی یا فوکال ویژن و دومی دید محیطی یا پانورامیک ویژن. وقتی تو میای و نگاه تو روی یه نقطه کوچیکی متمرکزش میکنی، یعنی چشمتو فوکوس میکنی روی چیزی، مغزت به حالت هوشیاری بالا میره، به حالت تمرکز بالا میره و همون موقع استیل کولین ترشح میشه. در واقع تو اومدی آگاهانه چشمتو بردی به حالت دید کانونی. پس اگه برای تمرکز کردن مشکل داری، قبل از شروع یادگیری فقط به مدت 60 ثانیه به یه نقطه‌ای خیره شو، به یه صفحه کاغذ، به صفحه مانیتور کامپیوترت خیره شو. همین کار کوچیک تاثیر خیلی عمده‌ای میذاره روی آمادگی تو برای یادگیریت. دومین نفر توی این کارخونه مغزمون کارش تخریب و همزمان ساخته. یعنی اول تخریب میکنه بعد میسازه. اون کسی نیست جز اپینفرین یا آدرنالین. اپینفرین
ماده شیمیایی هیجان و استرسه، اما تو یادگیری یه نقش خیلی حیاتی بازی میکنه. حالا این ماده کی ترشح میشه؟ وقتی ما به شدت هوشیاریم یا جلوتر از اون وقتی اشتباه میکنیم و به شدت کلافه‌ایم از اون اشتباهمون. فکر کن که داری یه دوره آموزش زبانو میگذرونی، معلم ازت خواسته یه جمله بسازی، تو جمله رو ساختی، داری میخونیش، هنوز تموم نشده، معلم بهت میگه این جمله از نظر گرامری اشکال داره. اون حس تپش قلب لحظه‌ای، اون احساس باز خراب کردم تو اون لحظه، چیزیه که هیوبرمن بهش میگه سیگنال خطا یا ارور سیگنال. همین سیگنال خطا باعث ترشح اپینفرین میشه که مثل یه آژیر خطر عمل میکنه و به مغزمون هشدار میده که اینجا تو این مسیر فعلی یه خطای کشنده و بزرگ داره اتفاق میفته و باید به سرعت اینو حذفش کرد یا تغییر مسیر داد به یه سمت دیگه ای. یعنی همزمان دستور تخریب و دستور ساخت میده. پس اون حس کلافگیه، اون سختی کشیدنه به معنی شکست خوردن تو نیست. نه، اینجا تیم تخریب و بازسازیه که داره فعالیت میکنه، کار میکنه و به مغز دستور میده که مسیر تو عوض کن. سومین نفر توی کارخونه مغزمون مسئول کنترل کیفیت و صدور مجوزه که بهش میگن دوپامین. هیوبرمن میگه که این دوپامین رو باید کنترل شده و خیلی دقیق ازش استفاده کنیم. مثالش مثال بازی‌های کامپیوتریه، دنیای بازی‌های کامپیوتری. اون سوال میکنه که واقعاً به این فکر کردین که چرا بازی‌های کامپیوتری اینقدر اعتیادآورن؟ چرا هر روز دلمون میخواد اون کارو، اون بازی رو مدام تکرارش کنیم؟ یه دلیل خیلی روشنی داره. شما بعد از کلی تلاش و شکست خوردن بالاخره موفق میشی یه مرحله سخت یه بازی رو ازش عبور کنی. همون موقع درجا و فوری یه جایزه، یه پاداش خیلی کوچیکی از بازی میگیری. هیوبرمن میگه اون پاداش کوچیک و فوری باعث ترشح دوپامین میشه. حالا دوپامین هم بعدش میاد به عنوان دکمه سیو عمل میکنه. یعنی چی؟ یعنی مغزمون میاد به این نتیجه میرسه که من بابت انجام فلان حرکت یا کار پاداش گرفتم، یه پاداش کوچیک گرفتم، پس این مسیر فعلی درسته و من اینو سیوش میکنم، از این به بعدم مدام تکرارش میکنم. خب حالا که با تیم مهندسی و فنی مغزمون آشنا شدیم، بریم سراغ حل مسئله. دکتر هیوبرمن یه مسیر 4 مرحله‌ای خیلی دقیق رو بهمون میده که اگه انجامش بدیم خیلی سریع و با کیفیت یاد میگیریم. مرحله اول تمرکز شدیده. دکتر هیوبرمن توضیح میده که تمرکز ما تو چرخه‌های طبیعی به اسم ریتم‌های اولترادین تعریف میشه که اصولاً این ریتم‌ها 90 دقیقه‌ای هستند. پس بیا به جای یه جلسه 4 ساعته مطالعه مثلا پر از حواس پرتی، چه میدونم گوش دادن به اخبار و رفتن با لپتاپ و رفتن با گوشی و تو اینستاگرام چرخیدن، بیا این کارو بکن. برای خودت یه جلسه‌ای تعیین کن، یه جلسه 90 دقیقه‌ای دقیق و متمرکز. اینطوری تو داری به مهندس ناظر مغزت که اون استیل کولین باشه اجازه اینو میدی که اون نورافکن پرقدرتش که دید کانونی باشه رو روشن کنه. مرحله دوم جاییه که مهندس تخریب و ساخت وارد گوده بازی میشه. اینجا اون معجزه اصلیه اتفاق میفته. ما باید بارها و بارها مهارتی که یاد گرفتیم و تکرارش بکنیم. چرا؟ چون علم عصب شناسی یه قانون طلایی داره که دکتر هیوبرمن همیشه بهش تاکید میکنه. نورون هایی که با هم شلیک میکنن به هم متصل میشن. هر بار که ما برای انجام دادن کاری تلاش میکنیم، مثل اون دریبل 2 طرفه، مثل گرفتن یه آکورد خیلی مشخص روی گیتار، در واقع داریم به یه سری نورون دستور میدیم که با هم فعال بشن. حالا هر چقدر که یه کار تکرار بشه، اون نورونا به شکل قوی‌تر، دقیق‌تر و سالمتری به هم دیگه متصل میشن. اون حس کلافگی هم یادت باشه، مال اون سیگنالای خطاست که داره به مغز میگه کدوم نورونا رو، کدوم سلولای عصبی رو باید تقویتشون بکنه. خب بریم برای مرحله سوم. جلسه سخت 90 دقیقه‌ایمون تموم شده.
الان وقت سیو کردن اون مسیرهای درسته. اینجا یه اشتباه خیلی فاحشی اتفاق میفته که دکتر هیوبرمن خیلی روش تاکید داره. دکتر هیوبرمن میگه حالا بیا بعد از اون جلسه سخت 90 دقیقه‌ای که برای خودت گذاشتی و برگزارش کردی، تو اون تایم 10 دقیقه‌ای استراحتت به جای اینکه به فرایند کلی کار پاداش بدی، جایزه بدی، به تلاشت جایزه بده. این یعنی چی؟ یعنی بعد اینکه اون مطالعه تموم شد تو 90 دقیقه، کتابو ببند، چشمات هم بعدش ببند، به خودت بگو کار خیلی سختی بود ولی من از پسش بر اومدم، انجامش دادم. یه جورایی بابت این تلاش 90 دقیقه‌ای از خودت تشکر کن. یه تشکر خیلی کوچولو. همین قدردانی کوچولو و ساده‌ای که برگزار می‌کنی یه میزان دوز سالمی از دوپامین رو توی مغز ترشح میکنه که در واقع داره به مغز دستور میده که همینو تکرار بکن، همینو سیو بکن و تکرارش بکن. دست آخر میرسیم به مرحله‌ای که هیوبرمن اسمشو میذاره بخش کاملا ضروری و غیر قابل مذاکره که بخش استراحت و خوابه. ما تو 3 مرحله قبلی در واقع داشتیم فقط مصالح رو برای کارگرای مغزمون آماده میکردیم. هیوبرمن توضیح میده که در طول خواب عمیق شبانه‌ای که داریم 2 اتفاق خیلی مهم میفته. اولیش اینه که مغزمون میاد دقیقاً مثل یه پاکبان اون ضایعات و تموم پروتئین‌های سمی که در طول روز بین سلولامون جا گرفتن و پاکسازی میکنه. دوم این که یه فرایند خیلی جالب به اسم فرایند مایلین سازی اتفاق میفته. مغزمون تو اون تایم استراحت میاد دور اون مسیرهای عصبی که ما اومدیم در طول روز با تلاشمون ساختیمشون یه لایه‌ای از چربی به اسم مایلین میپیچه. این لایه چربیه دقیقاً نقش روکش روی سیمای برق رو بازی میکنه. حالا کار اصلیش چیه؟ اون سرعت انتقال سیگنال‌های الکتریکی رو تا 100 برابر بیشتر میکنه. به همین خاطره که ما در طول یه روز برای یاد گرفتن یه چیزی هی تلاش میکنیم، شب میشه بعد میبینیم که انگار یادش هم نگرفتیم، انگار حداقل کامل یاد نگرفتیمش. ولی وقتی شب میخوابیم و صبح روز بعد بلند میشیم به شکل اتوماتیک بدون دردسر اون چیزها رو مرور میکنیم و میبینیم که نه، انگار همشو میدونم، انگار خیلی خوب یاد گرفتمش. این مایلین سازیه، این عایقی که پیچیده میشه به عنوان یه لایه چربی دور سلولای عصبی که ما تلاش کردیم برای ساختنشون، این کار رو برامون انجام میده. حالا علاوه بر این خواب عمیق شبانه، دکتر هیوبرمن روی یه ابزار خیلی خاص به اسم NSDR Non Sleep Depressed هم یه تأکیدی گذاشته. این چیه؟ استراحت عمیق بدون خواب. اندرو میگه تحقیقات نشون داده که یه جلسه 20 دقیقه‌ای بعد از یادگیری، یه جلسه 20 دقیقه‌ای همین NSDR بعد یادگیری تا 50% سرعت یادگیری و تثبیت اطلاعات رو بالا میبره. این روش NSDR به ما یه حالت آرامش عمیقی میده و به مغزمون یه فرصت بازسازی میده بدون اینکه منتظر اون خواب عمیق شبونه باشیم. که خب البته 3 روش هم داره که من اینجا خیلی دیگه در موردشون صحبت نمی کنم، یه برنامه جدایی میطلبه که میره تو حوزه مدیتیشن و هیپنوتیزم سبک و چرت کوتاه. پس همونطور که امروز از دکتر هیوبرمن یاد گرفتیم، توانایی یادگیری یه چیز ثابت و ذاتی نیست که از اول با همون اومده باشه. نه، اون مجموعه‌ای از یه سری کلیدهای بیولوژیکه که اتفاقا ما توانایی روشن خاموش کردنشون رو داریم. دیگه حسمون قرار نیست بهمون بگه که باز دوباره مغزت قفل کرد. نه، اینطور نیست. چون دیگه ما فهمیدیم که چطور با روشن کردن نورافکن تمرکز، با فعال کردن سیگنال‌های خطا، با زدن دکمه سیو و در نهایت سپردن کار به کارگرهای شبکار مغزمون، سرعت و کیفیت یادگیریمون رو بالا ببریم. تیک تاک یه تیک سبز کنار هدفات، دنبالش کن.